شبکه یوتیوب مهرزاد 11 در یوتیوب هستش. هر چیزی که من تا به امروز یاد گرفتم تنها از دانش استاد مهرزاد بوده. همگی رو دعوت می‌کنم این کانال رو مشترک بشن. شبکه یوتیوب مهرزاد 11 در یوتیوب هست. هر چیزی که من تا به امروز یاد گرفتم تنها از دانش استاد مهرزاد بوده. همگی شما رو دعوت می‌کنم این کانال رو مشترک شید. درود به یکایک شما دوستان خوب و گل عزیزم در سر تا سر کره آبی و خاکی زیبای زمین. مهرزاد هستم. دوستان عزیزم، نازنین ها، با یک کار دیگه و یه اثر دیگه از مجموعه فرازمینی ها دقایقی در خدمتتون هستم. اگر موافق باشید با هم به اتفاق مطابق همیشه بپردازیم به موضوع بسیار جالب و همچنین کاملا عجیب امروز. چنانچه دوستان خاطر مبارکتون باشه، چندی پیش بود که من در ارتباط با روبوده شدگان با شما دوستان عزیزم بنا به خواست شما صحبت کردم و آموزش های نخستین رو در ارتباط با شناسایی افراد روبوده شده به شما دوستان عزیزم دادم. نمیدونم خاطرتون هست یا خیلی وقت از اون موضوع گذشته. حالا در هر صورت تصمیم گرفتم که امروز اون بخش از آموزش رو تکمیل کنم. اجازه بدید برای اینکه هم ذهن شما دوستان عزیزم که این ویدیو رو دیدید تازه تر بشه و همین که دوستانی که نمیدونن من درباره چه موضوعی میخوام صحبت کنم یک بار دیگه بخش‌هایی به طور خلاصه از ویدیوی پیشین رو براتون پخش کنم، سپس در ادامه موارد جدید رو به اون اضافه کنم. موافق هستید؟ میدونم شاید تکراری بشه، اما دیدن دوبارش خالی از لطف نیست، چون مواردی که در اون قسمت برشمردم موارد بسیار مهمی بود و تعداد اونها زیاد بود. ممکنه از خاطرتون رفته باشه، پس محبت کنید در از 10 دقیقه یک بار دیگه به طور خلاصه اون ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. در ادامه موارد جدید رو خدمتتون عرض خواهم کرد. روبوده شدگان. در آغاز ما باید اصلا ببینیم این روبوده شدن یعنی چی؟ از کجا این قضیه شکل گرفته؟ چه چیزی اتفاق افتاده که مردم گمان میکنن که روبوده شدن، اون هم توسط موجودات فرازمینی؟ دوستان عزیز، تا قبل از سال 1960 یعنی دهه 60 میلادی از روبوده شدن و توسط بیگانگان مورد آزمایش قرار گرفتن هیچ گونه گزارشی در دسترس ما نیست. شاید برای نخستین بار یک زوج، بتی و بارنی هیل بودند که این موضوع رو مطرح کردند. اونها ادعا کردند که توسط بیگانگانی از زتا رتیکولای روبوده شدند. بعد از این ماجرا موضوع روبوده شدن توسط فرازمینی ها خیلی داغ شد، تا اینکه کم کم این موضوع خیلی لوس شد. خیلی ها به دروغ اومدن ادعا کردن که ما روبوده شدیم. بعد از اینکه من یکی دو ویدیو در ارتباط با روبوده شدگان در فیسبوک اون دوران قرار دادم، تعداد 85 نفر به من اطلاع دادن که روبوده شدن. خب در ابتدا من خیلی راحت باور میکردم و با این دوستان قرار میذاشتم و به منزلشون میرفتم. متاسفانه در اونجا متوجه میشدم که یا این دوستان عمدن دارن دروغ میگن یا ناخواسته دارن دروغ میگن و وقت من بی خود و بی جهت تلف میشد. به همین دلیل تصمیم گرفتم که برای این قضیه یک نرخی رو قرار بدم که شاید بعضی از دوستان با پرداخت این پول دیگه نخوان دروغ بگن. در اون دوران من نرخی در حدود 100,000 تومان میگرفتم، چیزی دوروبر شاید 7 سال پیش. جالب اینجا بود که باز هم با وجود اینکه این مبلغ رو دوستان پرداخت میکردن، اما تو آزمایشات بالینی که من میکردم هیچ گونه نشونه، اثر، علامت از روبوده شدن نمیدیدم.
متاسفانه باید بگم که چیزی در 99% گزارشات روبوده شدن توسط بیگانگان فرازمینی دروغ و کذب محضه و تنها شاید 1% اونها حقیقی باشه. اما خب وقتی که این 1% رو در جمعیت ایران ما ضرب کنیم و همچنین در جمعیت کره زمین، رقم قابل توجهی میشه. روبوده شدگان واقعی، روبوده شدگانی که تک تک علامات و نشونه ها رو دارن. به همین دلیل تصمیم گرفتم که در این قسمت با شما دوستان عزیزم در ارتباط با روبوده شدگان صحبت کنم و با هم دیگه یه مروری بکنیم ببینیم که این روبوده شدگان چه نشانه هایی دارن. از کجا ما میتونیم متوجه بشیم که آیا ما روبوده شدیم یا خیر؟ آیا شخصی که با ما در رابطه هست روبوده شده یا خیر؟ آیا پدر مادر ما، خواهر برادر ما، دوست پسر دوست دختر ما، همسر ما، فرزند ما توسط بیگانگان فرازمینی روبوده شده یا خیر؟ چون بعد از اینکه این اشخاص روبوده میشن، نخستین اتفاقی که برای این اشخاص روی میده اینه که اون مقطع زمانی رو در ذهن این عزیزان پاک میکنن و تنها ما با دونستن نشونه ها و همچنین آزمایشاتی که در این رابطه وجود داره میتونیم متوجه بشیم که آیا یک شخص روبوده شده یا خیر. اجازه بدید من در ابتدا علائم و نشانه های اشخاص روبوده شده رو خدمت شما دوستان عزیزم عرض کنم. چنانچه این علامات و نشانه ها رو در خود و یا در اطرافیان خود مشاهده کردید، حالا میتونید کمی بیشتر و دقیق‌تر به این موضوع فکر کنید که ممکنه شما روبوده شده باشید. موافقید؟ پس شروع میکنیم. نخستین دلیلی که برای اشخاص روبوده شدن وجود داره یک موضوعه: شهوت. چنانچه دوستانی، چه زن چه مرد تفاوتی نمیکنه، احساس میکنن که به تازگی دارای میل جنسی بسیار زیادی شدن، به صورتی که اگر رابطه جنسی نداشته باشن عصبی میشن، پرخاشگر میشن، حتی ممکنه به دیگران تعرض کنن، یا نظایر این ممکنه به خود ارضایی بیفتن. این دوستان و عزیزان میتونن شک کنن که روبوده شدن، چون بیگانه های فرازمینی هنگامی که ما انسان ها رو میروبایند، اولین کاری که میکنند قسمت شهوانی این دوستان رو زیاد و بیش از حد میکنند. چرا؟ پاسخ روشنه. برای لذت جنسی؟ نخیر، برای اینکه اونها میخوان از طریق آمیزش جنسی زودتر پی به پاسخ خودشون ببرند، زودتر متوجه نتیجه اون آزمایشی بشن که به روی شما کردن، اون هم از طریق تولید مثل. پس 100% اشخاصی که روبوده شدن و شهوت بالایی دارن، اگر بچه‌ای و فرزندی رو به وجود بیارن، شک نکنید که فرزند اونها هم حداقل یک بار روبوده خواهد شد. پس میل جنسی بیش از حد یک دلیل برای روبوده شدن میتونه باشه. دومین دلیلی که میتونید شک کنید که روبوده شدید یا خیر، زمان گم شده است. گذر زمان در پیش شما بدون اینکه دلیل خاصی داشته باشه. به عنوان مثال، از دست دادن زمان به مدت 1 ساعت یا بیشتر بدون اینکه بتونید برای اون علتی پیدا کنید. برای مثال، یک راننده‌ای در حال حرکت در جاده‌ای هست، به ناگهان برای لحظه‌ای جلو چشمش سیاهی میره. وقتی دوباره به هوش میاد، شاید برای اون راننده کمتر از 1 ثانیه گذشته، اما وقتی که به مسیر خودش نگاه میکنه، این راننده خودشو 50 تا 60 کیلومتر جلوتر از لحظاتی قبل میبینه. برفرض میگم
شما دارید از تهران به سمت اصفهان حرکت میکنید. در طول راه به ناگهان برای یک لحظه احساس میکنید برای کمتر از 1 ثانیه چشم شما داره بسته میشه. در این زمان شما در فاصله 100 کیلومتری نسبت به اصفهان هستید. بعد از اینکه چشماتون برای 1 ثانیه تنها بسته میشه و باز میکنید، میبینید که در ورودی شهر اصفهان قرار گرفتید، در حالی که 1 ثانیه پیش شما تابلو رو دیدید که 100 کیلومتر با اصفهان فاصله دارید. چطور میشه که در 1 ثانیه شما 100 کیلومتر حرکت کرده باشید؟ چون در نزد شما این موضوع 1 ثانیه بوده، ولی واقعیت ماجرا چیز دیگه است. واقعیت ماجرا اینه که ساعتها از روبوده شدن شما گذشته، اما شما خودتون خبر ندارید. بهترین چیزی که میتونید در این جور مواقع استناد کنید اونه که حدودای زمان در خاطرتون باشه. مثلا هنگامی که تابلوی 100 کیلومتری اصفهان رو دیدید، ساعت اگر 3 بعد از ظهره، الان که به نزدیکی دروازه ورودی اصفهان رسیدید، دوباره ساعت رو نگاه کنید. اگر طبیعی باشه همه چیز، ساعت باید کماکان همون 3 و 2 دقیقه باشه، اما از اونجایی که 100 کیلومتر رو طی کردید باید زمان زیادی گذشته باشه. پس دوباره ساعت رو نگاه کنید. اگر دیدید که ساعت همون حول و حوش ساعت 3 هست، پس اتفاق خاصی نیفتاده. اما اگر ساعت به یک باره چند ساعت بی دلیل به جلو رفته، برفرض ساعت شده 4 یا 5، در حالی که شما خاطرتون هست لحظاتی پیش ساعت 3 بعد از ظهر بوده، چطور الان ساعت شده 5؟ این میتونه یک دلیل برای روبوده شدن باشه. دلیل بعدی، راه رفتن در خواب. راه رفتن در خواب دوستان یه بیماریه. دوستانی که به این عارضه مبتلا هستند این مورد شامل حالشون نمیشه. اما دوستانی که شب بر فرض مثال روی تخت خوابیدن، هنگامی که صبح بلند میشن خودشونو در پذیرایی اتاق، در آشپزخونه، در یک اتاق دیگه میبینن و سابقه راه رفتن در خواب رو ندارن، این دوستان میتونن شک کنن که روبوده شدن. راه رفتن در خواب یک دلیل برای روبوده شدنه. خونریزی بی دلیل. دوستان اگر شما سابقه و بیماری خون دماغ شدن در خواب را ندارید و تا به حال این موضوع برای شما رخ نداده، چنانچه شبی یا روزی از خواب بلند شدید و 1 تا 2 قطره خون به روی بالشت خودتون دیدید، یا همچنین در ملافه خودتون خون مشاهده کردید، یکی از دلایلیه که میتونید شک کنید که ممکنه روبوده شده باشید. خونریزی بی دلیل یکی دیگه از نشانه های روبوده شدن توسط بیگانگانه. دلیل بعدی، زخم های بی دلیل. دوستان داشتن زخم ها یا نشانه های غیر عادی روی بدن که علتی برای اون نتونستید پیدا کنید، به عنوان مثال مثل جای کنده شدگی روی پوست، زخم هایی که به صورت خطوط مساوی روی پوست دیده میشه، زخم هایی که به صورت خط مستقیم دیده میشه، زخم های مثلثی شکل، زخم روی سقف دهان یا روی بینی، جای زخم یا برآمدگی زیر یا داخل گوش، تاول‌هایی به شکل مثلث، یعنی اینکه 3 نقطه تاول به روی بازوهای خودتون پیدا کنید. این هم میتونه یکی از دلایل روبوده شدن توسط بیگانه ها باشه. خواب دیدن. دیدن یک رویا یا خواب که در اون دارید از یک پنجره یا دیوار
یا یک مکان بسته که از جنس مایع هستش عبور میکنید. شما در خواب یک دیواری رو میبینید که گویا این دیوار از مایع درست شده. چنانچه خواب این صحنه رو دیدید میتونید شک کنید که ربوده شدید. همچنین دوستانی که خوابی همانند خواب اتاق عمل میبینن، یعنی دوستانی در خواب میبینن که پزشکان بالای سر اونها هستند و اونها گویا در یک بیمارستان هستند و داره روی اونها اعمال جراحی صورت میگیره. البته این مورد شامل همه نمیشه. ممکنه بعضی از دوستانی که خواب جراحی یا اتاق عمل دیدند این دوستان ربوده شده باشند. دیدن خواب اتاق عمل، امور پزشکی و جراحی میتونه یه دلیل دیگه برای ربوده شدن باشه و دلیل این اتفاق اینه که اون لحظه‌ای که شما پیش موجودات فرازمینی بودید و کاملا هوشیار بودید، اونها اعمالی رو به روی شما انجام دادن و شما تمام اون صحنه ها رو دیدید، اما به دلیل اینکه حافظه موقت شما پاک شده شما گمان میکنید که این صحنه‌ای که دارید میبینید یک خوابه، در حالی که این یک واقعیت. دیدن دو چشم خیره. دیدن دو چشم خیره در خواب مانند چشم حیوانات، همانند جغد، آهو، یا داشتن خاطره گنگ در مورد اینکه حیوانی به شما نگاه میکنه و از اون حیوان شما میترسید، این میتونه خودش یک دلیل دیگه برای ربوده شدن باشه. افسردگی بی‌دلیل. دوستانی که به یک باره متوجه شدن که حالت افسردگی پیدا کردند. ببینید، افسردگی یک بیماری شایع. ممکنه شما خودتون دچار افسردگی باشید، پس این دوستان نمیتونن این دلیل رو ملاک قرار بدن. اما دوستانی که کاملا انسان شادی بودن، بگو بخند بودن، اهل پارتی و مهمونی بودن، اما به یک باره بدون هیچ گونه دلیلی، بدون اینکه اتفاقی بدی براشون رخ داده باشه، به یک باره گوشه‌گیر میشن، انزوا طلب میشن، دچار افسردگی میشن. هر چقدر فکر میکنن نمیتونن دلیلی برای اون پیدا کنن. معمولا در خلوت خودشون به ناگهان شروع به گریه کردن بدون دلیل میکنن، تمایل به خودکشی پیدا میکنن. افسردگی بی‌دلیل یکی دیگه از دلایلیه که میتونید به اون شک کنید. بارداری. این آیتم دوستان فقط مخصوص بانوان عزیزی که یک بارداری ناموفق یا سقط جنین بی‌دلیل داشتن. به عبارتی دیگه مدتی شما فکر میکردید که باردار هستید، اما بعد از مدتی نشانه های بارداری به یک باره از بین رفته. این میتونه یک دلیلی برای ربوده شدن باشه. همچنین بانوانی که به طور مداوم خواب بچه دار شدن میبینن، خواب میبینن که به یک باره باردار شدن و خیلی زود کودکشون به دنیا اومده. خواب بارداری برای بانوان میتونه یک دلیل دیگه برای ربوده شدن باشه. همچنین بانوانی که در خواب دیدند گویا یک میله یا یک چیز فلزی داخل ناف اونها داره فرو میشه و این شیئی که داخل بدن اونها فرو میشه هیچ دردی هم نداره یا شاید خیلی درد داره. کلاً بانوانی که در خواب دیدن یک میله درون ناف خودشونو دیدن، این بانوان عزیز هم میتونن شک کنن که ربوده شدن. فرو کردن میله به درون ناف بانوان یکی از حرکاتیه که موجودات فرازمینی هنگامی که خانومها رو میروبایند
به روی اونها برای تست بارداری انجام میدن. دیدن ناگهانی برق نور. چنانچه دوستان در منزل خودتون در طول روز نورهای نورانی به یک باره درخشیدن پیدا میکنه میبینید، یا به یک باره یک پرتو رنگی بسیار پرنور میبینید که هیچ دلیل خاصی برای اون نمیتونه وجود داشته باشه، یا نورهای خیره کننده مانند نور جوشکاری. نمیدونم دیدید یا نه، وقتی که جوشکاری انجام میدن، اون نقطه‌ای که دارن جوشو انجام میدن یک برق نور بسیار شدیدی تولید میشه. اگر در داخل منزل خودتون همچین برق نوری رو در طول روز یا شب میبینید، این میتونه یک دلیل دیگه برای حضور فرازمینی ها در منزل شما باشه. دیدن خواب هتلی با شکوه، قصر، سرسرا. دوستان عزیزی که حس میکنند در خواب در داخل یک هتل با شکوه یا یک قصر هستند و راهرو اون هتل یا اون قصر رو هی دارن میرن، هی میرن و هر چقدر این راهرو رو پیش میرن گویی این راهرو انتهایی نداره. دیدن خواب هتل با شکوه، قصر، سرسرا میتونه یک دلیل دیگه برای روبوده شدن باشه. دیدن خوابی با موضوع بشقاب پرنده ها و موجودات فرازمینی. احتمالاً دوستان همگی شما یکی دو بار خواب موجودات فرازمینی یا بشقاب پرنده ها رو دیدید و اون هم کاملا طبیعیه، چون شما در طول روز به شبکه من سر میزنید و پیگیر این گونه مطالب هستید. احتمال این هستش که شما خواب بشقاب پرنده یا موجودات فرازمینی رو یک بار، دو بار ببینید. اما اگر این خواب به صورت مداوم داره برای شما تکرار میشه، این دیگه دلیلش علاقه‌مندی شما به موضوع بشقاب پرنده ها نمیتونه باشه. اینجا باید شما مشکوک بشید. چنانچه هر شب یا به طور متوالی چند شب یا چندین بار خواب بشقاب پرنده ها یا موجودات فرازمینی رو دیدید، باز هم شما میتونید مشکوک بشید که روبوده شدید. نفرت شدید یا علاقمندی شدید به موضوع بشقاب پرنده ها و بیگانه ها. احتمالاً دوستان شما از گذشته های دور پیگیر شبکه من هستید و همچنین به موضوع بشقاب پرنده ها علاقمند شدید. این دوستان نه. اما اگر تو دوست عزیز من به ناگهان بدون دلیل خاصی علاقمند به موضوع بشقاب پرنده ها شدی و از بشقاب پرنده ها بی دلیل خیلی خوشت میاد و یا همچنین بی دلیل از بشقاب پرنده ها ترس داری یا نفرت شدید از موضوع بشقاب پرنده ها داری، شما میتونی مشکوک باشی که روبوده شدی. داشتن ترس غیر عادی و شدید از پزشک و دارو. همگی ما خیلی خوب میدونیم که پزشکان دوستان انسان ها هستند و معمولا افراد بالغ از پزشک ترسی ندارن، بلکه اونا رو دوست دارن. اما اگر تو دوست عزیز من بدون دلیل به ناگهان از رفتن به پزشک ترس داری و همچنین از خوردن داروهایی که پزشک به شما توصیه کرده خودداری میکنی و این ترس شما سابقه قبلی نداره، یعنی از کودکی نیست، به تازگی به وجود اومده، شما میتونی شک کنی که روبوده شدی. پیدا شدن ناگهانی زخم به روی آلت تناسلی.
دوستان این آیتم برعکس آیتم قبلی فقط مخصوص آقایونه. چنانچه تو برادر عزیزم به ناگهان متوجه شدی که به روی آلت تناسلی خودت بریدگی، زخم و یا کندگی به وجود اومده و این دلیل خاصی هر چی فکر میکنی براش نمیتونی پیدا کنی، شما میتونی مشکوک باشی به این که ربوده شدی و تست بارور کردن به روی شما انجام شده. داشتن توانایی‌های فوق طبیعی. چنانچه تو دوست عزیز من به ناگهان متوجه شدی که توانایی خاصی پیدا کردی، مثل اینکه نمیدونم اشیا رو میتونی تکون بدی، یا اگر به شخصی نگاه کنی میتونی ذهنشو بخونی، یا همچنین توانایی در ضرب و جمع و تفریق پیدا کردی. شما میتونی مشکوک باشی که ربوده شدی. تمایل شدید به مواد اعتیادآور، مشروب، مواد مخدر. چنانچه شما به تازگی یهو علاقه‌مند به مشروبات الکلی بیش از حد معمول خودش شدی، و یا اینکه تا پیش از این سابقه اعتیاد به مواد مخدر رو نداشتی، اما به ناگهان این اعتیاد در شما پدیدار شده. از کشیدن مواد مخدر لذت چند برابر میبری. شما میتونی مشکوک بشی که ربوده شدی. شنیدن صدایی خارجی که از درون شما با شما سخن میگه. چنانچه دوست عزیز من به تازگی متوجه شدی از داخل بدن خودت صداهایی میشنوی که اون صداها به شما داره فرامینی رو میده، شما رو تشویق و ترغیب به یک کار میکنه. میتونی مشکوک بشی که ربوده شدی. ترس‌های بیمارگونه، فوبیا. چنانچه شما به تازگی ترسی عجیب پیدا کردی، مانند ترس از حیوانات. این درسته که بیشتر ماها از مار و سوسک و عقرب و روتیل میترسیم و این ترس خب دلیلی بر سلامت ما و ترس ما از بین رفتنه. اینو نمیگم. چنانچه شما تا پیش از این ترس بیمارگونه از حیوانات نداشتی، اما به ناگهان این ترس در شما ظاهر شده، مانند ترس از موش، ترس بیمارگونه از سوسک. ممکنه شما پیش از این هم با دیدن سوسک چندشت می شده، اما به تازگی یک نفرت و ترس چند برابر نسبت به سوسک پیدا کردی. یا همگی ماها از مار میترسیم، اما شما به ناگهان ترس درباره مارها چندین و چند صد برابر قوی تر شده. شما میتونی مشکوک بشی که ربوده شدی. یکی دیگه از ترس‌های بیمارگونه یا فوبیا ترس از کمده. چنانچه شما دوست عزیز من به تازگی از کمد لباس خودتون وحشت دارید، از اینکه بخواید برید برای چند لحظه درون کمد ترس تمام وجودتون رو فرا میگیره. میتونی مشکوک بشی که ربوده شدی. داشتن مشکل در ارتباط جنسی. چنانچه شما دوست عزیز من، برادر خوب من، دچار زود انزالی بیدلیل شدی، و یا شما خواهر گلم دچار دیر ارگاسمی هستی و پیش از این مشکل رو اصلا نداشتی و به تازگی این مشکل برای شما روی داده. شما میتونید مشکوک بشید که ربوده شدید. چنانچه احساس میکنید که باید تخت شما یا رخت خوابی که پهن میکنید حتما به دیوار نزدیک باشه. دقت کنید دوستان، ممکنه تا پیش از این هم شما علاقه‌مند بودید که
تختتون یا رخت خوابتون کنار دیوار انداخته بشه. این منظورم نیست. منظورم اینه که حتما شما بایستی به تازگی تختتون در کنار دیوار و یا رخت خوابتون در کنار دیوار پهن بشه تا بخوابید، وگرنه از خوابیدن خودداری میکنید. شما دوست عزیز من، شما هم میتونی مشکوک بشی که روبوده شدی، بیخوابی. دوستان عزیزی که تا پیش از این به راحتی مثل خرس میخوابیدن و دنیا براشون هیچ اهمیتی نداشت، اما به تازگی دچار بیخوابی یا اختلال در خوابیدن شدن و سعی میکنن بیشتر روزها بخوابن تا شبها و از خوابیدن در شب میترسن. ببینید، ما برای بیدار بودن در شب 2 دلیل میتونیم داشته باشیم. 1. لذت بردن از سکوت شب و مطالعه و تماشای ویدیوهای من و ویدیوهای باقی دوستان. این میشه میل درونی شما. 2. ترسیدن از خوابیدن در شب. بیشتر انسان‌ها شب‌ها میخوابن، اما شما به تازگی بدون دلیل خاصی به ناگهان از خوابیدن در شب ترس داری و سعی میکنی به هر زور و ضربی شده خودتو تا صبح یا نزدیکای صبح بیدار نگه داری و بعد بخوابی. شما دوست عزیز من، شما هم میتونی مشکوک باشی که روبوده شدی. ناتوانی در انجام کارهای روزمره. چنانچه دوست عزیز من، به تازگی شما دچار مشکل کمردرد یا گردن درد یا پیدا شدن دردی گنگ در بدنتون شدید. حتی از انجام کارهای عادی روزانه خود مانند پوشیدن یک شورت یا یک شلوار عاجز شدید و به سختی میتونید شورت خودتون و شلوار خودتون رو عوض کنید. احساس میکنید که پاها و بدن شما کاملا خشک شده و اینکه اگر بخواید لباس زیرتون یا شلوارتون رو بپوشید حتما باید به روی زمین یا روی مبل یا جایی در کنار محافظی باشید تا بتونید این کار رو انجام بدید. شما دوست عزیز من، شما هم میتونی مشکوک بشی که روبوده شدی. خوندماغ شدن. ببینید دوستان، بیماری خوندماغ یک اتفاق کاملا عادیه که به خاطر خشک شدن مخاط بینی روی میده و معمولا در تابستونها این امر خیلی شایعه. این خوندماغ منظور من نیست، چنانچه شما تا پیش از این سابقه خوندماغ شدن نداری، اما به تازگی از یکی از حفره‌های بینی شما خون اومده. دقت کنید، هر دو نیستشا. اون دوستانی که از 2 سوراخ دماغشون خون میاد نمیتونن به این قضیه مشکوک باشن. دوستانی میتونن به این قضیه با دقت بیشتری فکر کنند و دقت کنند که از یک حفره بینی اونها فقط برای 1 مرتبه، دقت کنید، فقط 1 مرتبه به ناگهان بدون دلیلی خون به بیرون فواره زده. برفرض شما دارید الان ویدیوی منو میبینید، دارید تلویزیون میبینید، هیچ کار خاصی نکردید، انگشت داخل بینیتون نکردید، همینجوری یهو احساس میکنید بالای لبتون خیس شده. وقتی زبون میزنید یا دست میکشید متوجه میشید که دچار خون دماغ شدید و این خون از یکی از حفره‌های بینی شما داره میاد و زودم بند میاد. چنانچه به تازگی شما از یکی از حفره‌های بینیت، مخصوصا چپ، البته ممکنه راست هم باشه اما غالب اوقات چپه، چنانچه از بینی سمت چپ یا دست چپ خودت خون بدون دلیل بیرون ریخته و این دلیلش انگولک کردن بینی یا گرما یا خشکی مخاط نبوده و شرایطتون کاملا نرمال و عادی بوده، به ناگهان دچار خون دماغ شدید، شما باید خیلی به روبوده شدن مشکوک باشی. دقت کنید.
خیلی. فلج در خواب. دوستان، بیماری فلج در خواب رو که باید بدونید چه چیزیه. قدیمیای ما به این بیماری میگفتن بختک. به این شکله که شما بیدار هستید اما هر چی تلاش میکنید نمیتونید داد بزنید. تلاش دارید که فریاد بزنید ولی صدایی از شما بیرون نمیاد. تمام اندام و بدن شما مثل یه تیکه چوب شده. حتی نمیتونید یک انگشت خودتون رو با تمام زوری که میزنید تکون بدید. قدیمیای ما به این میگفتن بختک و به تازگی به این میگن فلج خواب. چنانچه شما دوست عزیز من به تازگی دچار فلج خواب شدی و یا همچنین شما دوست عزیز من در کنار خودت اشخاصی که نزدیک به شما هستند مانند شوهر، همسر، دوست پسر، برادر، خواهر، رفیق، پدر، مادر، خواهر، برادر، شما بیدارید و دارید میبینید که اون طرف شما ایشون هم بیداره ولی داره عذاب میکشه، داره سعی میکنه خودشو تکون بده. دقت کنید، این خیلی مهمه. مثل خوندماغ داره تلاش میکنه، سعی میکنه، جون میکنه که داد بزنه، دستاشو تکون بده و از حالت چهرش کاملا دارید مشاهده میکنید که این شخص داره عذاب میکشه و دچار فلج خواب شده. شما دوست عزیز من حتما میتونی مشکوک باشی که روبوده شدی. دلیل فلج خواب دوست پسر، شوهر، همسر، خواهر، برادر، پدر، مادر شما وجود شما در اون نزدیکیه. بودن شما در اون نزدیکی باعث شده که اون شخص دچار فلج خواب بشه. پس شما سعی کن هنگام خوابیدن از دیگران با کمی فاصله بخوابی. اگر زن و شوهر، دوست پسر، دوست دختر چیزی هستید که حتما باید شب در کنار هم بخوابید، دقت کنید که شما دوست عزیز من دیرتر از پارتنر خودتون باید از خواب بیدار بشید. به هیچ عنوان زودتر از طرف خودتون از خواب بیدار نشید. سعی کنید تا جایی که میتونید در بیدار شدن نفر دوم باشید، چرا که بیدار بودن شما در رخت خواب و نشستن در کنار همسر یا دوست پسر یا پارتنر جنسیتون باعث میشه که این شخص دچار فلج خواب بشه. ممکنه هر بار این اتفاق روی نده، اما حتی اگر یک بار بخواد روی بده، اون یک بارش هم خودش کلی عذابه. پس لطفاً دوست عزیز من سعی کن در بیدار شدن عجله‌ای نداشته باشی و همیشه نفر دوم باشی. بسیار خوب دوستان، تا اینجا من فقط تونستم دلایلی رو که شما میتونید مشکوک بشید که روبوده شدید رو براتون دونه به دونه توضیح دادم. این قسمت کم کم داره خیلی طولانی میشه، پس ادامه موضوع روبوده شدگان رو به قسمت دوم و شاید سوم باید بسپاریم، چون این موضوع کوچیکی نیست و بسیار موضوع حاد و عمیق و شدیدیه. چنانچه شما دوست عزیز من مواردی رو که من برشمردم حتما نباید همگی اونها رو داشته باشی. ممکنه بیشتر شما این موارد رو احساس نکردید، اما اگر 2 مورد به بالا از این مواردی رو که من گفتم در خودتون دیدید و احساس کردید، حتما میتونید مشکوک بشید که روبوده شدید. یکی از اون دلایل باید در تمام شما مشترک باشه، دلیل شهوت. چنانچه شما بدون دلیل به تازگی از ارتباط جنسی لذت بسیار زیاد میبری و نداشتن رابطه جنسی با یک آقا یا یک خانم شما رو دچار افسردگی، ناراحتی، عذاب، درد میکنه. این حتما باید در شما مشترک باشه.
همتون باید این حالت رو داشته باشید، وگرنه روبوده نشدید، دنبال باقی موارد نرید. در صورتی شما مجاز هستید که باقی موارد رو در خودتون چک کنید که این دلیل اول رو داشته باشید، دلیل تمایل جنسی بیش از حد. چنانکه تمایل افراطی و شدید بیش از حد جنسی پیدا کردید، به طوری که تا پیش از این حالت رو نداشتید. به یک باره در شما این حالت ایجاد شده، شما حالا میتونی به موارد دیگه نگاه کنی و چنانچه در بین این موارد یک یا دو یا چند مورد اونها رو در درون خودت میبینی، شما میتونی مشکوک باشی که روبوده شدی، اما کاری بیش از این نمیتونی انجام بدی تا با شخصی که در این زمینه تخصص داره مشورت لازم رو بکنی. قدم بعدی برای این اشخاص چک کردن بدن اونها و هیپنوتیزم کردن اونها و اسکن کردن اونها که این کار از عهده شما خارجه. باید شخصی که توانایی این کار رو داره برای شما انجام بده. مثل من که در سالهای پیش برای دوستان فیسبوکی خودم انجام میدادم و بیش از 85 مورد رو انجام دادم. پس شما هم باید شخصی رو پیدا کنید که توانایی موارد بعدی رو داشته باشه. پیش هر کسی نرید، شخصی رو پیدا کنید که در این زمینه تبحر داره. بسیار خوب، بیشتر از این قسمت رو نمیخوام طولانی کنم. اجازه بدید باقی مواردی رو که میخوام براتون در ارتباط با روبوده شدگان بگم در قسمت بعدی براتون باقی رو شرح بدم. پس حتما بیننده قسمت دوم و یا شاید احتمالاً نمیدونم قسمت سوم روبوده شدگان هم باشید. ضمناً دوستان، چنانچه در ارتباط با این موردی که خدمتتون گفتم، روبوده شدگان، پرسشی دارید، میتونید از ادمین شبکه در این زمینه پرسش کنید و از ایشون راهنمایی بیشتر بگیرید. شماره ادمین در زیر همین تصویر برای شما دوستان عزیزم نوشته شده. یک بار دیگه هم خودم براتون تکرار میکنم: 099 99 133 086 099 99 133 086. سرکار خانم ادمین میتونن به پرسش های شما پاسخ بدن. دوست عزیز من، خواهش میکنم موارد چرت و پرت رو از ایشون نپرسید. نگید که من اینجا این اتفاق برام افتاده، اونجا اون اتفاق، پس به نظر شما من روبوده شدم؟ این خانم یک ادمینه، اطلاعی در این موارد نداره. ایشون فقط شما رو میتونه راهنمایی کنه که به چه شکل میتونید موارد بعدی رو انجام بدید. پس خواهش میکنم در ارتباط با دلایل روبوده شدن از ایشون پرسشی نکنید. ایشون دانشی نداره که به شما پاسخ بده. ایشون فقط میتونه شما رو برای مراحل بعدی این آزمایش راهنمایی کنه. دوستدار یکایک شما، خدمتگزار همیشگی شما، مهرزاد. Astral Citizens is home to unbiased and rare UFO news. Like and share this video and comment below. Click the thanks button below this video to show support. If you want to see more, make sure to follow us, join the free UFO social network app, and become a true citizen of the stars.